زمانی همه کی نه 50 میلیون مای 50 ای مال خام بی حالا یا بی کم زیادش بکنیم حالا 10 تا 15 تا منش ما دنبال سنه ایجاد و سنه نوری بریم تا نه سنه نوری ما میره کرانشین خبر خوبه سب کلمه والا ما خیلی همه بیمارستان و شیگان دویه تو ندیش و گوله نیمت بعد کرا خانواده اینو زنده منو ببخشید بس سوای خود قول عتب كلام قول بس يا بابا نيمت برم به چی دیروز اومد گفت نعمت باید سنهی به سیغه آزار بوی حتما من خیش نه باید برم همی روستا بگردم بودم کسی نه آنه به سیغه تا سی آزادی نعمت یه خورده همون پیچ خانم دیدم که من چه باقی من اضافه موید تا برم نه کسی نه ازارش برم یه سنهی هدفت بیارم منم نعمت آزادی کنم از زندو صادر بالا برام سلام سلامت ممنون
آقای گم به دنبال سنه گردم سنه نوشتی خواستم شغل معزمون آزاد کنم سند والا ادارهش هم میدام هستی بود الان که این سند بیرون دام به کسی آه والا ولی جای بخیر سراغ دارم سراغ داری سیما؟ آه. مایت سندی ادارهشی بس ما چقدر خواه بس خواه 500 میلیونه سنه 500 میلیونه مستطمئنم هر 10 میلیونی قانونش هر 100 میلیونی قانونش 10 میلیونه یعنی بود 50 تومن 500 میلیون بود 50 تومن حالا سراغ دارم باید بپرسم نه خب یه سنه نه آنو چه بخوام توانی همه کنه نه آن 50 تومن باید 50 والا تومن ای مال خون بی حالا یا بی کم زیادش بکنیم حالا 10 تومن 15 تومنش مال خون دام کسی حالا اونم چونه زنان باشون حالا 5 تومن 10 تومنش شاید نه بازم زیاده دست در نکنه خب نراشیده؟ حالا تا پرس کنم خبر باشه دست در نکنه خیلی ممنون باش خدا کسی نیست؟ سلام سلام. خوبی؟ خوبی، سلامتی؟ سلامتی؟ آقای گم بو احمد دنبال سنری جردم حقیقت شهرام زندانه میخواستم یه سنری برم اداره که ناملا از زندون آزادش کنم پس من چند میلیونی خیلی سنه 500 میلیونی خواستم اگر داشتی باید آقا سنه یا میلیاردی اخی تا برمه تمام مشکلی نیست یه میلیاردیه؟ ها مای ولی چند دیدی؟ باید مای 60 من اخی تا برمه اما خب مای 60 من نارم شهرام زندان اطلاعی لطفی کن چمش کن گذشت که خورده مای 10 من 20 من را بالاخره جوری که آیدوه بخواه مردم التماس کنیم مای 50 تومن نه باشه در چی گوش آن زندان ناتی ایتیاد امو 50 تومن ایدوه ولی اچه در بخواه باید ناواسی ما مشکل داریم که ما نه دست به در سنه یه میلیاردی نه 500 میلیون لا وقتی که مش کن شهرام زندان تازه رو بکش یا داغش بقیه شیده بخواه اسرائیل نه آخر میاری؟ میتونیم حالا بخواه کار کنیم اگر گفت اخی التماس کنیم بخواه مردم 50 تومن میدیم نه شده چی گوی سنو تا برمه امو 50 تومن نه حقیقتش خب دست در نکنه خب بیا بشی دست در نکنه تو خوابیا بشی دست در آقا بخش نکنه سمونده دشمن سمون سلامت سلامت آی سمون رجیو میای سلام علیکم آقای من دنبال یه سنه ای گردم شهرام زندانه خواستم که بچون کنی یه سنه ای میدیم ما یه سندی داریم 1.5 میلیارد بردی 50 تومن 50 تومن؟ ها اگر خواستی بیا در خدمت حالا تی چه میگذشت کن شهرام زندانه خب تینای من که بچون کن خب حالا ما 10 دست تومن میشم 20 میدیم دست میشم برای تو گذشت یعنی در راه نهاری؟ نه سنه 1.5 میلیارد اگر خواستی نه خب ما حالا که زنی بودی دست میشم گذشت کردم خیلی ممنون دست در نکنه ما پیل نمام یه سن چی بخوام ما یه سن برم حالا دیگه ما 1.5 میلیارد ارزش داره بدیم بزدی 50 تومن هم هست 10 تومن تو چیز ضعیفه گذشت کردم نه دست در نکنه من توان این همه پیل نمام چی بخوام ما یه سن برم حالا دیگه ارزش داره دست ندارم دست در نکنه خلاص دست بخورم جیومی ها دارم این ما چه میگه چی نیست که بخوام با یه چیزی برم حالا بفهم خوبی سلامتی؟
میگم آقا من دنبال یه سنه ایجادم سنه نوری بریم تا والا نه سنا نوری ما اینو چرانشین آه والا نوری یعنی؟ نه ما اینو چرانشینیم خاله دست داره؟ باش بگو الان 500 میلیون یعنی 800 میلیون 10 میلیون باید بریم مای 50 تومن خیلی زیاده حداقل این سه مای 10 میشه برام ولی این چی میگم 50 تومن نه کول بیاد لو ما خلو خلاص برا پیاس ولا قبل ضغط صراحة كده مشكلة جوابي دي دي معلومة جنوني سنة يجرون أنا جرون نوم مثلا فيل ثواني هم فيل في الماي تنظف من بخمرهم ناو بعد كادو بازي يا دكتور شعبي شو يعني شو داخل صار غلا الوطني خوبي سلامتي خوبي خبر خوبي صار كلمة وأنا خوب كلمة مري ما ميلو دارين قبل ما نخشتينا براتش بس ده أنا كده بشي ما ميلو نرمت طيب كوينه رفتم می دنبال سنه سینما دیگم و چیزی با حتما سنه داشته بود تا آزاره بود رفتم هم میزاجشتم دیگه سنه جرون سنه مای 50 میلیون من تماش نداشتم و جشتم اومدم خسته و بیرم خوبی دنجا بیسیش آه من زیدون نانم سکرم به اومم نیست و اذا قد بتوان بزارش فراهم کنم اون اصلا ستوری حالش ستوری سنه آخر رفت و همه جای هرچی جشنم میگه مای 50 مای 40 تومن 50 تومن جونه ها نه اونم یه چیز پی ما لازم كيف ما تشيل ما وردمي دست دنده که اومدی دارين براتش بخوس خشتيناي والا ورد بیاد دست دنده که راست من شاید خلط اینای ترسی رو با من خیلی لاکت رفتی راست روی پدر بزرگ بیمارستان هرچی جشن من نبی لازم تشيل ما وردمي باسم بودی یه چیزه بر ما وردمي لازم قبل بسه خب درس های خونی؟ ها ها انت ما شنو ابي خب باید بخونی سه سخت بخون که کانه نیست شاید دقیق کوله بوی زور نخردیم نه؟ نه ایده راست کنم بخوریم بشو
بودن آه دست دانه که نمو وسیله اول سیما میوه و شاید نکنیم. من خانمی لیندا خانم به اسم لیندا خانم از استرالیا کمک چه؟ شو اولا که مچه موشه گبرای کاپشام سوسی خود نیمد دستش داریم دانه که رفتم سه دانه خورده وسیله سیستم و مثلا مورد یاده یه خورده چمی هم بی یعنی گوسی آزادی نعمت هم گاری هم چمی باش نداستی نه چمی خیلی چمی کوی نپی بیایی سکنو میزان پازش رنجونه سنه رنجونه بیلی کسی نمی روستانه رفتم خونه پدر بزرگم هم به مامون نیانه هم رواندم بسم الله اگه شرطه بچه از زیر دمه و یه بلایده سمرمونه پاچه تنابی دوش رفتم امورو گفتم من با مامون نیانه بتوان رضایت چه فراهم کنم هم راستروی خوشویگی رو بیمارستان و شیراز آخرش خیلی دیدیم تا برن تا اونو اما سکنو اصلا میترمدد اصلا مخوردی چه مینیمه چرا از اون طرف نعمت رفته از اون طرف اصلا خبر پدرم نه آنون و کوره نگران شد اولامه به میزای جیوه زنش بی رو بی دست پاشه این بانی بی سر زنش یکی چی نه؟ همین نعمته می پسرم باید ما ها اینی خیلی وحشیه خیلی میگه دستو دابین پوش ببندی زنش من میزا پاشه بندی بی همون پسرمو چی کاله چه؟ انداخت بی زندان اون معمله نسی بیشتر زندون رضایت هم نمیشه همون چی میله نمیم بلا چی چه فرفریه ها یا همی ازیتی که نعمته یا خیلی من اذیت چی پاشا خود نعمت منه این اقچری اخ چردیم ولی ثبتش نچریم کاش همون صبح ثبتش بچریم که الان این ماجرا این جریانه نبینیم ولی ما آرای ثبتش چردیم پدرم عصبانی و بیتن و توی ما نعمت هم اسم زندون خشن رفتیم نه خبرش دارم نه چی اونو به کوره او کار چری الان هرچی تو بری دست در نکرده نیترسم نه مردم خوبی هم نیسته با نعمت زده کنیم حرفشی زنه نه این خیلی مال اذیت چردیم اون داره چشی با ماشی زیزمو و در نه واسه همین فرفری بی ها برادر همین زیزمو را با هم یکیش با موتور بیشن با پیجو سعید خیلی بلا سری ما آورده بلا الان دست بردام میسه اما چه با پیجو بی زیزم چه موتوری هم بی اومده خب که تا چون زیور را آی بابا بعد اونی ها نگاه خانواده نعمت دارن پدرانده سبب ایشا خدا داریم مزاحمتی زاده کنید سیما ایمان خالی کنید من درس میکنم تا برای یه کار یه چی خیلی آینده خوبی داشته بودیم
چیو بابا چیه تو چی خیلی هستی بگا؟ چی خیلی؟ چی خیلی نه به او تو فرستا میخوام بذار برای شب بکنم این صبر که لازم اصاب نارو چه لازم صبر کن ها چه لازم وایسی صبر کن ما رفتم همون بیمارستان تا بود واسه فرستام میگه برای ساختمون رو درست کن اولش من رفتم بیمارستان جاشم بوم نیام کو بیمارستان بوم ست خدا تو که ما بود بردیم به شیراز به شیراز ها بردیم میشم والا خلاص ایستی که برای ساختمون رو درست کن و نعمت هم خمز من اینه تو بیا ساختمون درست کنی تا درود بیا صاحب شو بود پاتی خیلی تو نعمت رو صاحب شو بویی نعمت زحمت چشی نعمت شامل منی نعمت رو کل هم صاحب شو هادی زور فکر بود که برا برا بود که برا میخوام که برا دوستش کن بابا یه چیزی خوش کن برا هادی میخوام میخوام تو نیلی میخوام با او که دوستش کن تو بیایی تا درو کاکی اوسو بیایی صاحب شو بود نه تو خیلی کو نعمت رو صاحب تو اتی نعمت زحمت چشی سیمون نعمت رو کل زحمت چشی بس اصلا تو رفتی آش چی صاحب شو با او تو حالا من این اما بیمارستان روز دوشو باید تراب چلی از یک چلی و تو رفتی آش چی فقط ببره بعد کلا دست کن یه چی خیرو دست کن این زمین رو بربخت چه دست کن این خانواده اینو زمین رو بربخت چه خانواده اینو زمین بربخت چه ده خانواده اینو زمین رو بربخت چه ده برای ببینید نه اندازشی خداوند چشی سکر داری خیلی همون بیمارستان و با دیگم و نداشتم کلک بازی کنی وای بیمارستان هم نیستی ما خیلی همون بیمارستان و شیگان دویت و نداشتم گوره و نعمت هر دروهی بکنی دیگه و شیرازی بیمارستان اینه بابا وقتی که نه چه صفت کردش اندازشی هاد برا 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 ایگو بیا برا یه دو روزی که چی خیلی بردی یه دو روزی که دشکم تو وقتی که نه چه صفت باش بود برا سلام زای وحشی سلام زایش کن بیا برا بزاد نبود وقتی که نه نکو وقتی که نه بیا برا بود برا تا خود بگو بود برا ایگو برا بزاد ماما بخواد چند درد سر قصد آن چه بیاسرش بود بسیم چی ما معنا کولی تا خود بگو میبینم شیراز راست تو کوه بای ما و شیراز و شیراز بیمارستان شاپ در زندونی چه زونه یه جای اسیر شدیده خیلی بدروگ و بیمارستان بذار برا اینو با آسو بذار هنگره ما بگو چی گفت؟ برا بگو دیگه ما نعمت و وادا داشتیم بگم موقعی نداشت برا نی خانواده اینو زمین رو بدبخت شده تو شو وای دست انا کرا چه صفا هذا کرا ماكو انا خزالان ششا ما ديرك ما تنفعني ما خليكم ها ما بلاتي عمري بش بس يجي ازرا مستفاد برام كولو میخوام اینو واسه میخوام سی چی باید تو دادش رو ایگه برای ساختمون رو این تخت رو گوجه دست چی خواهد دستان دست بیرسه ایگه برای ساختمون رو درست هی ما تعدیدی کنی بله تخت من بذار خبر برا خیره مشیگم برا بگو بگم ولی بذار برا
اچه گو میخوام میرم بزن واسه بگم بالا این رفتمون هم این نداشت آمده سی بود بزن میرم شو باید شکایت جان کنم واقعا چیز برو چه شکایت جان چردم نعمت گوشتی زنه فواشی دستیش تو نعمت گوشتی زنه خودت گوشی نعمت زنی گوشی نعمت زنی. کوی از چیزی گوشی صوتی بزن برا نعمت گوشتی زنه نه من هیچ زمان نگول نیزم بخوای تو رو حسابو بخوای تو رو حسابو تاری نیست دیش صوت تا رکتی ده تازه پا اوس بوت کنه بوت و یه چیز پیلا اشا بدیش به خاطر خانواده اینو بذار یا بوت برسیم بیمارستان این بعد تو با اصابی چه تو با اصابی و چه بوتی سنو بیرم بیمارستان تو تا آسابی تو بجرمی تو بشرمی یه شایی که باسه بابا دست که کنه دست کن منی دست کن برو بابا دست کن بابا دست کن تو بعد بابا کن چی میگو بعد کن چی زنی بلا اون زای بعد بای باش ولش کن بلا زبرم سادو بلا زبرم سادو یه خوش بلا ولش کن بعد کن خانواده اینو زنده من ببخشید بس سوای کن ازت چی خیلی اصلا ولش بیا مزامی ما بو چی خیلی تو زیرا با خاطر خانواده اینو بیا که چیزم بشیده بذار برم چی خیرو خیلی چی خیرو بذار برم چی خیرو یه هزاری رو برا پیدا یه تریسی باد خانواده اینو زنده من بربخت شده چی خیلی برا تو چی خیلی ها برا چی خیلی اما به حساب کن با تو فرستام او خوبیه من با تو صحبت چیدم با تو فرستام میگه برای این طوره این کن درست کن بابا مثل نعمت خرافت مزنده با تو بیمارستان نه شاید درو کنی من خواهم باید دیدم آگاه چی شاید درو کنی بیمارستان خیلی از زنجش بزنم بهش سرسته برنگو برا بیمارستان همه دانجهشون کنیم برا برا کو؟ چه دام استدینا برا آمو با فرستام میگه برای من نیرم کن نیرم گم خیلی از زنجش بزنم آمو گوشی به نظام نیست تا گوشیشان نظام میده ها صداش خبرش جایی خبرش داشتم خب آوردم شما بیمارستان میگه برای تو درست کن من نیلم چی بیایی چرا هستی با پات بزنی ایو چرا هستی با یک کن نعمت نعمت شوهر منه وای اوتونی تریو تصمیم بجوری سیمو باوت فاشانی tek تصمیم بگیری سیمو باوت جرو سیمی که برای یه ساختمون این کن این ساختمون رو بگم بیشتر این چرا زحمتش هم شش ماه با آسیش تصمیم بگیرم ورسیو با یک کن نعمت و قید باوت رو هست بابا من خیلی گوش بزنید تا ساختمون رو بسونید نه چه باوت خوش کن برا خوش که برم نیلو برا های گوش چه صفات بزنم اکو اشخال چه اتیانی گم اکو چه اکو چی خیلی برا بعد چی خیلی خم ایران خم ایران بگی خب ولی راه بیمارستان دوباره و فیلم باوت جرام او چی برای ساختن درست کن باشه قولت بکلام قول دستی و بابا نمیاد مخی سیکن ما خیلی آدم از او دوباره آمنه که گوشه باوت و نجری هستم زریا باوت رای این چیه دو بیمارستان هیچی خیرو هیچی خیرو خانواده این واسه امرو بربخت شده خانواده اینو زمینه بربخت شده خانواده اینو زمینه بربخت شده شو زي بيقولنا بعد بحكي پدرت قبره ساختمون درست کن باش میشه پدرت اون میجوری برا پیکاره انا چه آقا گفتم چه پیکنو میته نام زابیدش کو یه وحشی گوشه باوشو نیجوری چی عجبیه یعنی چی عجب چی عجب برا پیکاره یه قاعده ایری بی شو صار باوت هست وای دايقو باوت هست
سیکو دوباره رحمت بود او بشیگان چت نداشتی بیام آموزی بشیگان باشه برا چیه یا بیلاید فقط ببینه انجا یا پاتش کنم انجا یا بده برا شکایت صورت کرده همین زیاد به خوبی که هرچی روزه او لحظه دور چی باید بکنم او بیسته نگه بیستی هایی که خامه صاف بوده باز کنم صاف کرد وحشی او لحظه شو کراموش اومه کت نعمت بیس نسته بخوایی تا صبح دست من خیلی آورده لیاتر اولوش کنم تانی زبه بزنه مثل الان یا اگه خواه با آیه زندگی کنم آیه ساختمون راست کنم همون شهر سرکن آموشه چه صافه هرچی روزه این نظر داره بیا یه ساختمون صاحب بود خوب خونده دیگه ساختمون رو بیام خوب خونده هیه من خواه چند قصه نه صبح تالا رفتم بیو دنبال سنه بزردم من نه خسته کوفته یا یه زای رسمی بخیریم تا یه هی نظام یا بوی چه بیده آمده خوب چرده سالی را تو بیایی رو اما الان دستونه بشورم بنام دا بیا دست چلکو تا چی برکنم درو گام پدرم بیمارستان هم رفتم نیام اصلا پدر من قول کرد که این راه بیایی رو ما قول 3 سال قول نکنم یه نظری داره یه برنامه یعنی مثل شد داره که این کار لکنه مزه یه دایی نه اوی ده آمه مدان تانی من زیل تانی ازیت هم شد چه کارش نکنه یا بردی ویردا دانسی هستی یا دستی ها بدیدی نمیگی زن من دیش ویدا شد چلو بیام اصاب ناره یه زمانی معتادی همیو ها قبلا شما همین میشه قبلا این مخمون از یک چه ها همین راندی چه روزی بخستم چرده از آن وجه بود چیز دارش چای داخل محیط جان عوض کنیم چاده نیمونو اینی میرو های ادی مویا هزار برای مدین مونه هزار چه برای هزار چه هیچی شنکنی هم پیرامون خون گرفتاری زیاد دارم یا هی مزاحم یا وی اذیتی کنه نه بو اخشه آروم مریم یه زوری خوبی هم رفت شانسی من رفتم بیدون باز میکسش کنم همی خوبه خوب خونده یه نظر دارم بیان اینا ساختمون از رو ده صاحبه بود ما نماز زمش چشیم سگه پدرت بسی چه که برای رو کار کن در قصه دینا رو نتیان تاومی دست از اون شو بیایی من جای اومد ترس مثلا این خیلی نفهمین حتی یه دستشو بیا بریده یا یه زنی یه زای بود آیم ساده اولام چه رفتیم بیا موزا یه زای در چون من دقلش بسین چو بیا باش ها دیدی؟ این خیلی بیرانه خیلی عامل بیرانه یه چی راست بی بخیر انگار اشتهام کوچه بخنده ها راز نبود از توامین اساسات مخوچی و تبینی بخن بخیر تو خود بخیر دا منی خرام بخوایم هیچ قصه خیران راست کنه از یه ترسیم نعمت چه مزندون از یه ترسیم پدرم چه خبرش نیارم این همه ها سلام هی رزان و دروگ داخل بیمارستان دروی کنه خواسته گفتن بیمارستان شهر خمون دارم جشتم نبی
سالان که برد میشه بیمارستان شیراز. همین چی گفت؟ شاخه شو دروی کنه. سوانی چه دیو؟ بخیر. رامانی خیلی؟ نه. بخیر بچه بلی که امید دو تا پیشو من رو زود کرده. بخیر. ناراحتی اصلا هیچ توانی. آمین. نه لیش هم بدوست میوه تا بخیلی چی پیرانه آنچه دکان نیمت زیتا آزار کنم چون این نه هم مزامم نه بگویم هر سی روز باید بهونه یعنی رو مزامی بگویم هی اذیت میکنه یه مقداری دارم این خیلی چمه سنن جرونی
Ben bu kalkışım zaman çeşitli oydu. Sanmıyorum ama çeşitli oydu ben bu dersi takdim edeceğim o İpsam bu ne demek? Çok fondum. Bazı her şeyi kelimet azat nazeli. Ne ama hiç suistifaده نکنید ama. تا شدوی من با سیست سرداری بشون